ما نمیتونیم یک عدد واحد و ثابت رو بگیم برای همه سایزها 17، برای همه سایزها مثلا 16. تا حالا براتون پیش اومده که وقتی که بخواین آستین رو به حلقه تنه وصل بکنید، یا تاج آستین خیلی بزرگه و پرچین در میاد و شما میزان خورد آستین رو نمیتونید درست در بیارید، یا اینکه تاج آستین خیلی کوچیکه و اصلا توی حلقه آستین جا نمیفته. نگران نباشین، امروز قراره تو این آموزش یاد بگیرین چطور الگوهاتون رو اصلاح بکنید تا آستین خیلی تمیز بدون هیچ دردسری و حرفه‌ای سر جای خودش بشینه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش کاربردی تا انتها همراه من باشید. زمانی که الگوی یک آستین رو رسم می‌کنیم، باید حلقه آستینمون از حلقه تنه جلو و پشت حداقل 3 سانتی متر بیشتر باشه. این مقدار میتونه بیشتر از 3 سانتی متر هم باشه، اما خب برای افراد مبتدی اگر که بیشتر از 3 سانتی متر باشه ممکنه نتونن این مقدار رو به صورت خوبی خرد بدن و اون خرد رو تبدیل به چین بکنن. این مقدار حتی تا 8 سانتی متر هم ممکنه باشه که توی کت‌ها یا پالتوهایی که ما قسمت آستین رو زیرساز می‌کنیم، تاج آستین رو براش زیرساز درست می‌کنیم، خیلی راحت می‌تونیم این مقدار رو در بیاریم با تکرار و تمرین کردن. اما خب افراد مبتدی ممکنه این کار براشون سخت باشه. پس باید بیان از این حلقه، از این قسمت تاج آستین یک مقداری رو، اون مقداری که بیشتر از 3 سانتی متر رو در بیارن، از بین ببرن تا بتونن خورد این آستین رو درست بکنن. خب شما الگوی آستینتون رو دارین، تمام اصول اولیه رسمش رو رعایت کردین، آستینتون دقیقه و فقط باید هلال حلقه آستین رو کم بکنید. کاری که میکنید اینه که اول این خط کف حلقه رو از این قسمت تا این قسمت رسم میکنید. حالا از قسمت تاج آستین یک خط به خط کف حلقه به صورت عمود رسم میکنید. ببینید قاعده گونیا روی خط کف حلقه عمود شده. حالا این خط رو از بالا قیچی میکنید، به این سمت قیچی میکنید، به این سمت هم قیچی میکنید. تا سر این خط قیچی کردم. حالا از اینجا قیچی میکنم تا این قسمت، فقط اتصالش قطع نمیشه با نقطه کف حلقه. از این سمت هم قیچی میکنم ولی اتصالش رو با کف حلقه قطع نمی کنم. آستین به این صورت 3 قسمت میشه و اتصالش هم از این نقاط قطع نمیشه. خب حالا ببینیم این تاج هلال آستین ما چقدر بیشتر از تنه بود. مثلا 6 سانتی متر بیشتر از تنه اصلی بود. ما گفتیم تا 3 سانتی متر رو میتونیم خورده خوبی بدیم. پس 3 سانتی متر دیگهش اضافه است. خب حالا از این خطی که اینجا برش زدم 3 سانتی متر 1.5 رو به سمت راست، 1.5 رو به سمت چپ میرم و علامت میزنم. و حالا این دوتا علامت 1.5 رو روی همدیگه میذارم. ببینید دقیقاً این علامت 1.5 که اینجا زدم باید دقیقاً روی این علامت 1.5 اضافه‌ای که اینجا زدم قرار بگیره. به این صورت انقدر بالا پایینش کردم که این دوتا علامت دقیقاً روی همدیگه قرار گرفتن. این رو حالا دیگه میتونم فیکسش کنم. این قسمت تاج آستین رو یه آرایشش میکنم که تاج نوک‌تیزی نداشته باشم. این قسمت اضافاتش رو قیچی میکنم. به این صورت تاج آستین 3 سانتی متر از تنه اصلی الان بزرگتره و میتونم خورد بدم. خب حالا اتفاقی که میفته، شما میگین که این میزان تاج آستین، بلندی تاج آستین من کم شده. ببینید من اگر بیام خط کف حلقه رو به همدیگه وصل بکنم، شما میبینید که این مقدار اینجا کم شده. این مقداری که اینجاست از ارتفاع تاج آستین شما کم شده. خب دو تا حالت وجود داره. اینکه شما راحتی روی دستتون براتون اهمیت داره. شما وقتی که تاج آستینتون رو کوتاه میکنین، تاج آستین راحت تر میشه، خورده کمتری آستین پیدا میکنه، زیبایی آنچنانی نداره، یک زیبایی معمولی داره. ولی آستین فوق‌العاده روی دست راحته برای افرادی که بازوی برجسته‌ای دارن، برای افرادی که میخوان لباسشون آزاد باشه، نمیخوان لباس خیلی رسمی باشه. برای شومیزها تاج آستینتون اگر ارتفاعش کم باشه مشکلی برای لباستون پیش نمیاره و
لباستون اتفاقا خیلی لباس راحت و آزادی میشه. اما همین محدوده تاج آستین هم حد داره. ما نمیتونیم هر حدی رو برای تاج آستین در نظر بگیریم. هر چقدر که دوست داشتیم این تاج آستین رو کوتاه بکنیم یا هر چقدر که دوست داشتیم این تاج رو بلند بکنیم. شما باید بیاین برای اینکه محدوده تاج آستینتون رو به دست بیارین، حلقه تنه جلو و حلقه تنه پشت رو با متر ایستاده اندازه بزنید. این مقدار هر چقدر که بود این دوتا مقدار رو با هم دیگه جمع میکنید. اگر که میخواین شما یک آستین بدوزین که این آستین برای کت یا پالتوه. برای کت ها و پالتوها بهتره که تاج آستین یک مقداری بلند باشه، این خوردی که این بالا میدین بیشتر باشه و به اصطلاح میگن که تاج آستین یک مقدار باریک و بلند باشه تا خورد بهتری داده بشه، ایستای خیلی خوبی داشته باشه. اما این مقدار هم حد داره. شما میاین هلال آستین پشت و جلو رو که اندازه زدین با هم دیگه جمع میکنید. اگر برای کت و پالتو تقسیم بر 3 میکنید. مثلا شما مقداری که به دست آوردین، فرض کنین حلقه جلو رو اندازه زدین 24، حلقه پشت رو هم اندازه زدین فرضاً 26. این مقدار رو با هم دیگه جمع میکنید میشه 50. 50 رو تقسیم بر 3 میکنید میشه 16 و 67. حتی اینو میتونید تقریبش بزنید بشه 17. این عدد 17 عدد مناسب سایز شما برای یک پالتو یا کتی که قرار خورد خیلی خوبی تاج آستینش بخوره. پس ما نمیتونیم یک عدد واحد و ثابت رو بگیم برای همه سایزها 17، برای همه سایزها مثلا 16. با توجه به حلقه آستین بالا تنتون شما برای کت یا پالتو این عدد رو تقسیم بر 3 میکنید. اگر برای شمیز باشه، یک لباس راحتی باشه، این عدد رو تقسیم بر 4 میکنید. پس برای کت یا پالتوهایی که ایستای خیلی خوبی قرار داشته باشه تقسیم بر 3، برای شمیزها و لباسهای راحت تقسیم بر 4. اما باز اینجا ما یک محدودیت هایی داریم. فرض کنید شما باز برای یک کت یا پالتو که یک ایستای خیلی خوبی میخواد اون کاپ آستینتون داشته باشه و یک کت رسمیه، اومدید 1/3 رو به دست آوردید. این 1/3 مثلا شده عدد 20. شما نمیتونید به این عدد 20 رو برای تاج آستینتون در نظر بگیرید، چون از یه حدی بالاتر اگر کاپ شما خیلی بلند باشه درز زیر آستینتون کشیده میشه، کاپ روی دست تنگ میشه و شما دستتون رو نمیتونید بالا پایین کنید توی لباس. این مقدار 1/3 حد اکثر مقداری که میتونه باشه عدد 19. یعنی شما اگر فرض کنین حلقه آستین جلو و پشت رو اندازه دارین تقسیم بر 3 شد 21، شما باید عدد 19 رو در نظر بگیرید. اگر تقسیم بر 3 شد 20 باید عدد 19 رو در نظر بگیرید. یعنی بیشتر از عدد 19 اجازه ندارین که این عدد رو شما بیشتر بگیرید. حالا برعکسش هم هست. فرض کنین دارین برای یک شمیز الگو میکشین یا حتی توی همین آستینی که ما اومدیم اصلاحش کردیم، کاپ آستین رو کوتاه کردیم. کاپ آستین اجازه این که بخواد کمتر از 15 نهایتاً 16 بشه رو نداره. پس میتونه 15 یا 16 باشه. شما این کاپ رو اندازه میزنید، این تاج آستین رو اندازه میزنید. اگر مقدارش از 15 یا 16 کمتر بود، این آستین اصلا روی تن فرم زیبایی نداره، اصلا فرم آستین رو پیدا نمیکنه. پس باید بیاین تاج آستینتون رو یک مقدار بلندتر بگیرید. یه تیکه کاغذ زیر این الگو من میچسبونم، پس چک میکنید اگر 15 یا 16 بود اوکیه، ولی اگر دیدین از این مقدار کمتره باید به تاج آستینتون یک مقدار اضافه کنید. فرض کنید 1 سانتی متر 1.5 سانتی متر کم داره تا به 15 برسه. از این قسمت تاج آستین همون مقدار رو بالا میرید و یه هلال نرم اینجا رسم میکنید تا انتها نمیرید. از همین وسط ها شروع میکنید هلالتون رو کشیدن. این کار رو که بکنید مجدد یک مقداری دور حلقه آستینتون ممکنه که زیاد بشه، اما نه به همون مقدار مثلا 3 سانتی متری که اضافه داشتیم، ولی خب باز یک مقدار به خاطر فرم هلالتون دور حلقه آستینتون بیشتر از 3 سانتی متر میشه. ولی خب چاره ای نیست دیگه، ما نمیتونیم به خاطر اینکه توانایی خرد دادن زیاد رو نداریم بیایم و کل آستینمون رو خراب بکنیم. پس باید تمرین بکنیم که بتونیم مقدارهای بالا رو هم خرد بدیم. حالت بعدی زمانیه که شخص بازوی چاقی داره و وقتی که الگوی
آستین رو رسم میکنین به خاطر اینکه بازوی شخص خیلی چاق بوده، این اتفاق زیاد بودن تاج آستین براش میفته. سوالیه که اکثر هنرجوها از من میپرسن، این که بازوی چاقی داریم، دور حلقه آستینمون خیلی زیاد شده و این مقدار رو نمیتونیم به صورت خرد خوب در بیاریم. ببینین بازوی چاق یعنی به این صورت که شخص زمانی که بازو رو دستش رو به این حالت گرفته، زیر دستش یک فضای اضافه تری داره. ببینید تفاوتش با بازوی لاغر در اینه که توی بازوی لاغر شما وقتی دست رو به صورت صاف میگیرید، زیر دست هیچ حجم اضافه تری نمیبینید، اما توی بازوی چاق وقتی دست رو شخص به صورت صاف میگیره، زیر دستش یک حالت برآمده و یا حتی روی دستش هم ممکنه حالت برآمده‌ای داشته باشه. خب شما الگوی آستینتون رو کشیدین، موقعی که الگوی آستین رو میکشین کنترل کردین که دور بازو درست در بیاد. توی این آموزش صحبت ما دور حلقه آستینه که ممکنه بیشتر یا کمتر باشه از تنه اصلی. خب اینجا الان شما برای شخصی که بازوی برجسته داره یا بازوی چاق داره، الگو رو کشیدین، دور بازو مناسبه و نمیخواین دیگه دور بازو کم بشه. ببینین تو روش قبلی موقعی که اومدیم تاج آستینمون رو یک مقدار کمتر کردیم، اضافاتش رو، از حجم دور بازومون هم کمتر میشه. شما اگر که اون خط اولیه کف حلقه رو اندازه بزنید با این خط قرمز رنگی که الان داریم، متوجه میشید که یک مقدار کمتره، چون یک مقدار اومده پایین، یک فضایی مثلا حدود 1 یا 1.5 سانتی متر این قسمت اومده پایین و تاج آستین کم شده، دور بازو هم کم شده. اما ما اینجا نمیخوایم این اتفاق بیفته، نمیخوایم که دور بازومون کم بشه. کاری که میکنیم اینه که مثل مرحله قبل خط کف حلقه رو میکشیم و مجدد از قسمت تاج آستین یک خط عمود میکنیم به خط کف حلقه. حالا این خطی که کشیدم رو نصف میکنم و به طرفین یک خط صاف میکشم، مجدد خط عمود. حالا این خط و این خطوطی که علامت میزنم رو قیچی میکنم. این خط قیچی میشه تا این اتصال اینجا، ببینید تا اینجا، از اینجا قیچی میشه به این سمت، اتصالش قطع نمیشه. 1 میل مونده، قیچی رو تمام میکنم، اینجا هم همینطور. ببینید باز آستین 3 قسمت شد، ولی این بار از سمت بالاتر. دیگه کاری به خط کف حلقه ندارم که دور بازوی من کم و زیاد بشه. حالا میزان اضافات حلقه آستین رو مشخص میکنم. فرض کنین 1.5 سانت از این سمت، 1.5 سانت هم از این سمت. این دوتا علامت رو مثل مرحله قبل روی همدیگه میذارم. تفاوت این روش با روش قبلی فقط توی محل برش ها بود و اینکه دیگه بازو اینجا میزانش دور بازو کم نمیشه. مجدد این قسمت بالا رو آرایش میکنم که اگر تیزی داره، مشکلی داره، این مشکلش برطرف بشه، یک هلال حلقه خوب داشته باشم و دوباره کنترل میکنم میزان تاج آستین رو، میزان بلندی ارتفاع تاج آستین رو بررسی میکنم. توی این حالت ببینید چقدر تاج آستینتون کوتاه شد نسبت به حالت قبلی. توی حالت قبلی کوتاه شدن ارتفاع تاج آستین کمتر از این حالت بود. خب حالا تو این حالت به خاطر اینکه بازوی شخص بازوی برجسته، بازوی چاقی، هر چقدر که ارتفاع تاج آستینش کمتر باشه، آزادی حرکت دستش بیشتر میشه. پس شما همون حداقل میزان ارتفاع تاج آستین رو براش در نظر بگیرید، 15 رو در نظر بگیرید. این مقدار رو اندازه بزنید. اگر که به 15 رسید اوکی، ولی اگر دیدین که از 15 کمتر شد، میزان کمبودش رو همون کاری که برای این تاج آستین کردین برای این تاج آستین هم انجام بدین که یک تاج آستین، ارتفاع تاج آستین حداقلی رو شما داشته باشید.
حالا یه اتفاق دیگه هم ممکنه بیفته. شما ممکنه الگوی آستینتون رو بکشین، تمام اصول صحیح و اساسی رسم و الگو رو رعایت کردین، ولی وقتی الگو رو میکشین و حالا میخواین حلقه آستینتون رو کنترل بکنین، میبینید که حلقه آستینتون از حلقه آستین تنه جلو و پشت کمتره. این اتفاق زمانی میفته که شخص بازوی بسیار لاغر یا به اصطلاح استخوانی داره، چون شما زمانی که میخواین الگوی آستینتون رو بکشین، کادر آستینتون رو بر اساس دور بازوی شخص میکشین. خب حالا دور بازوی شخص انقدر کوچیکه که شما وقتی که تاج آستینتون رو رسم کردین، ببینید تاج آستین خیلی کم داره. این اتفاق معمولا توی الگوهایی که خودتون میکشین میفته. توی الگوهای آماده بر اساس حالا اون سایز بندی هایی که هست کمترین اتفاق دیده میشه. اگر که شما فرض کنید این الگوی آستینی که کشیدین، الگوی آستین رو میایین و دور حلقه آستین رو اندازه میزنید، میبینید که کمتر از دور حلقه آستین تنه جلو و پشته. حتی اگر مساوی هم بود، یعنی برابر بودن، هیچ اشکالی نداره. نهایتا شما یک آستین خیلی ساده و بدون خرد دارید که به تنتون دوخته میشه. اما اگر کمتر بود، نیم سانتیمتر، 1 سانتیمتر یا بیشتر کمتر بود، با شما دیگه به الگوی آستینتون نمیتونید دست بزنید و باید بیاید یک سری تغییرات رو توی الگوی تنتون بدین. خب کاری که میکنم اینه که میام گودترین قسمت حلقه آستین قسمت جلو رو در نظر میگیرم. از اینجا حدوداً 1 سانتیمتر، نیم تا 1 سانتیمتر بستگی داره که شما این حلقه آستینتون چقدر کم داشته باشه. اگر مثلا حلقه آستینتون 1 سانتیمتر کم داشته باشه، نیم سانتیمتر برای جلو، نیم سانتیمتر برای پشت. اگر 2 سانتیمتر کم داشته باشه، 1 سانتیمتر برای جلو، 1 سانتیمتر برای پشت. اما اگر بیشتر از 2 سانتیمتر اختلاف حلقه آستینتون از تنه ها بود، دیگه شما باید از اول الگو رو بکشین و دور بازو رو بیشتر بکنید. خب حالا من فرض میکنم این آستین 2 سانتیمتر کم داره تا به تنه اصلی برسه. این 2 سانتیمتر رو 1 سانتیمتر رو گودترین قسمت حلقه رو پیدا میکنم، وصل میکنم به مرکز سینه، نیم سانتیمتر به بالا، نیم سانتیمتر به پایین میرم. اینجا یک پنس لقی میگیرم. این پنس لقی رو میبندم تا حلقه آستین در قسمت جلو کوچیک‌تر بشه. حالا برای قسمت پشت از حدود خط کارور یا یک مقدار پایین‌تر میام و وصل میکنم به این قسمت خط سی بی. اینجا خط سی بیه. حالا دوباره نیم سانت به سمت بالا، نیم سانت پایین و وصل میکنم به اینجا و این 2 تا پنس لقی رو در قسمت جلو و پشت میبندم. یکی از این ضلعای پنس رو باز میکنم. پنس کنفرم هم همینطور. حالا این رو ببینید، من میخواستم پنس رو به بالا ببندم که به حجم پنس کنفرم زیاد بشه. پس ضلع پایینی و ضلع بالایی رو اینجا برش زدم. ببینید که راحت بتونم این رو جابجا بکنم. این پنس لقی رو میبندم، حلقه آستین رو آرایشش میکنم مجدد. خب برای اصلاح حلقه آستین نمیام اینی پایینی رو ادامه بدم، این بالایی رو ادامه میدم به این صورت که این قسمت کم بود جبران بشه. اگه پایینی رو بکشم بیارم بالا، من اینجا از مقدار کارورم به این اندازه کم کردم. پس این خط بالایی رو میکشم به این صورت، حلقه آستینم آرایش میشه. یک فضای 1 سانتیمتر اینجا از حلقه آستین هم کم میشه. برای قسمت پشتم یکی از این اضلاع رو دیگه فرقی نمیکنه، برش میزنم، این رو میذارم روی این قسمت. خب ببینید اتفاقی که میفته اینجا، شما قسمت پشت تنتون یک مقدار حالت انحنا پیدا کرد. ببینید اینجا رو یک مقدار حالت انحنا پیدا میکنه که این حالت پشت لباس شما رو به فرم بدن نزدیکتر میکنه. پشت اندام شخص که به صورت یک خط صاف نیست، به خاطر حالت پشت کمر یک مقدار حالت برآمده داره که این پنسی که اینجا بستیم اتفاقا پشت لباس شما رو به فرم اندامتون نزدیکتر میکنه. هلال حلقه آستین رو هم اینجا مجدد آرایش میکنم. به این صورت 1 سانتیمتر از حلقه جلو، 1 سانتیمتر از حلقه پشت شما کم کردین، مجموع میشه 2 سانتیمتر که اگر اینجا شما 2 سانتیمتر
حلقه آستینتون از حلقه تنتون کمتر داشت، اینجوری بیشتر با همدیگه هم اندازه میشن و دیگه مشکل تاج آستینتون هم از بین میره. توی این آموزش یاد گرفتیم که چجور اصلاحات حلقه آستین رو انجام بدیم زمانی که حلقه آستین بیشتر از تنه اصلی، خیلی بیشتر از تنه اصلی یا کمتر از تنه اصلیه، این مشکلات رو برطرف کنیم. توی حالت دوم زمانی که بازوی شخص بازوی چاق و برجسته‌ای بود، گفتیم اگر دور بازو مناسب باشه و کوچیک نباشه، شما فقط برای اینکه حلقه آستین، تاج آستین رو، این هلال حلقه آستین رو کمتر بکنید، از این تکنیک بعد استفاده کنید. حالا گاهی وقتا ممکنه شخص بازوی برجسته داشته باشه، ایراد اندامی بازوی چاق رو داشته باشه، شما الگو رو کشیدید میبینید این قسمت کف حلقه یا دور بازو هم برای شخص تنگه و کوچیکه، اون موقع هم باید یک ایراد اندامی دیگر رو برطرف بکنید. توی ویدیوی بالا من رفع این ایراد اندامی رو بهتون آموزش دادم. اگر که میخواین این ایراد اندامی رو هم رفعش رو یاد بگیرید، ویدیوی بالا رو بهتون توصیه میکنم.